یک دریا خو همی است. ایران ماندیم که طبیعت را سعی کنیم این جمپ و جوله بگیریم یا را شاید کل کارهای توش باشه. چی بگویم دیگه؟ جمپ و جوله هم نه. وای قندولک واه نه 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 ما رفتم زندگی در یک قریه یک تصویر هزار سخن. امیری که در خانه بیاید خانه ای کرد. این متی یک سلامی. خدا متر کنه که ما می خیز بدم خدا بگیرم. بسم الله. بیوزی امی بوزی که میگن دیگه از بز نباشه. نه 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 از بز نیستی بیوزی زبان محلی نورستانی است دیگه. حالا یک چای تلخ بیار بچیم یک چای تلخ بیار. چای تلخ. کلینیک اگر می داشتیم خوب میشد به خاطر از اینکه سرحد را میبینین که اون طرف بدخشان است این طرف نورستان آخری سرحدش است. بچه تو چی میخوری؟ روغن زرد. تا میخوای مردمای دوران روغن زرد ورشوی؟ گتر نونگی نشی یک دفعه. شما اینی سنگاره که میبینین علمی هم خانه های سابق بوده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از ما خو صبح است. 7 بجه صبح است. هفته‌ام تازه زردی کرده و اگر از شما شب است شبتان بخیر باشه، اگر صبح است صبحتان بخیر باشه. به دیار ما خوش آمدین. ما هنوزم به ولایت زیبایی ها هستیم. چنان خوشایند است وقت صبح اینجا خو شاید مسئله شاور اینا کمتر باشه. مسئله همی تملوت و سطل و گپاز یک چند تملوتاو که در سرت پرتی و برای دمی زمینایی که فعلا فصل جواری از جواری ها و متبلان شده در زمین ها، عجب یک آب و هوای است، عجب یک تراوت و تازگی است. به هر صورت اول خو میخوایم که امیجا که هستم اینمی قسمت براتان بگویم که کجا هست. اینمی صدای موتورسیکل هم که به گوش شما رسید ببینین که چقدر سر آدم بد میخوره. ات یک طبیعت باشه، این رقم یک دریا باشه، صدای شرشری آب باشه، اما تو یک پلک سابقه باشه و این طبیعت را که شما میبینین برای من بسیار جالب است. شاید برای شما هم او خانه های چوبی را ببینین. در همینجا هم خانه های چوبی است. در دل از ایکو مردم زندگی میکنن. این زندگی های متفاوت است. بر آدم یک حس خوب میده. واقعا بر آدم خوشایند است. ما در پارون هستیم.
پارون هم مرکز ولایت نورستان جای خورده نیست. اما از همین تصمیم گرفتیم که تازی بچه که در دیار مادهی هفته شما را ببریم به یک قریه که واقعا یک قریه بسیار امتو مقبول و زیبا است. نامش ایش تیوی است. ایش تیوی، حال شما دیش تیوی نکنید. نامش ایش تیوی است، اما اصل هدف ما به تصویر کشیدن زندگی بیلاق نشینان است. زندگی بیلاق نشینان نورستان. ای که چگونه است؟ از همینجا بسم الله گفته یک موترک هم داریم، کل چیز هم که خود داریم. اما از اینجا تا قریه ایش تیوی تقریبا 2 ساعت راست. چای صبح هم نخوردیم. اگر شد در کمر را میخوریم، اگر نه که نشد باز کته بیلاق نشینان در قریه ایش تیوی چای صبح هم خواد خوردیم. موتر دست پاکستان یک رقم بلند. توکل به خدا. من خودم اول گفتم که موتروانی در کابل آسان است ولی در اینجا بسیار سخت. خب فکر میکنم که مهمان از این مردم هستیم. هستی؟ آفرین آفرین. یعنی تو تصویرهای خوبش بگی. خدا راستی که دریوری کردن بسیار سخت است. بیاین که مردم استاد است. السلام علیکم. مهمان خصوصی ما خوش آمدید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بخیر آمدین. خوب هستین؟ سلام، خوب هستین؟ صحتان خوب است؟ سلام علیکم. خوب هستی؟ بخیر هستین؟ جان شما دوستا وطن خیر است. بخیر باشید. بخیر آمدین. قربانتون. تشکر ببین. خیر ببین. والله رایتان چه رقم است؟ وای رای ما خو حالی دیگه این نو اهدا شده سرک است، مشکلات بود. با فضل خداست که حکومت آمد، ولایت شد، سرکام جور میشه و دیگه هم جور میشه. سابق سرک نبود، خرم رای خرم نبود. خب امروز با فضل خدا که میبینید دیگه خودت دیگه از طریق موتور اینجا آمدی. قربان سر این یک تشکری است. قربان سر تلویزیون آریانا و حفیظ امیری در خدمتتان است. ای تشکر، خیر ببینید. همیشه بیاین، شب روز بیاین بچه. قربان خدا خیرتان بده. والله هر بودیم آمدیم جاجت خوش شدیم. هر دفعه بیاین این باغ ملی افغانستان است. هر کی بیایه به پیشانی واز به خوشی کلی میتونه بیاین وطن دیدن کنن. کل ما همراه پدر به خوشی شما را استقبال برآمدیم. قربان سرتان. بخیر باشی. امین منیر جان که ما کس خیر ببینه. همینجا یک آشنا داشت به نام امین جان. باز دوستا را پیدا کردن. همینجا آمدیم گفتیم چای صبح همینجا بخوریم. تشکر. منیر جان گفت چای صبح اینجا میخوریم که باز تا که در ایش تیوی میرسیم گشنه نشیم. و ببینی فرزند ملی و فرزند وطن هستی. در هر وقت که میری به خاطر از یک طور نیست که شخصی یعنی یا امینی شوه یا دیگه شوه، امیری که در خانه بیا خانه شد. این متی یک سلامی. تشکر، خیلی ببینید. قربانتان. بخیر باشی. مگم والله در جنت زندگی میکنی. ای هوا ای فضا. ولی بچه هیچ وقت یک گفه باید زده نشوه. به خاطر چی بگو؟ امروز که میبینی بسیار خوب است و چند روز که تیر شوه سفید فوجی میایه یک برفباری میشه، بیرون برآمدن نمیشه، در آمدن نمیشه، چوب نیست، مشکلات نیست. یه خوب یک فصل وطن است
امروز که وقت خوب آمدی خو همه سبزه همه سبز و همه چیزا که میبینی بسیار قشنگ است. ولی که تیرما که شد در میزان آخر دیگه برفباری است که در سر میرسه. خب امی کل کار دنیا سختی داره؟ داره. خب بعض مشکلات ای پارون بسیار سخت است. به منابع مشکلات مرا برسند. از این که خوبتر هم شوه، غنم هم خوبتر بیاری، دیگه فصلان هم خوبتر کنی، سرکارم خوب بسازی. یه طور خونی که فقط مرا تسالی بده چگونه. با اجازهتان مشکل عمده ای که مردم نورستان داره و خاص کر پارون داره، پارون بعد از سالنگ دوم سختترین جای زندگی کردن جای افغانستان است. به خاطر که اینجا پارسال 3.5 متر برف شده. بین امی اساس سرکا خوب جور شوه، برفاکی سیستما درست گرفته شوه، مردم بتونن یگان دفعه خوب صفایی شوه که کسی میایه و ما اگه هستیم براحت باشیم. خدای نخواسته مریض پیدا که باز مورد اسلامی باید توجه کنه. بخیر. یک چیز دیگه، این گندما را دیدم این طرف گفتین یک فصل است. در یک فصل چه چیزا میکارین در زمین ها؟ بچه در یک فصل در می ساحاتی که پیش روی تو که حضور است، یه گندم است، جواری است، کچالو و دیگه کلگی در یک وقت کاشته میشه و با یک وقت دروغ کرده میشه. با صحیح میگیره، پخته میشه. بعضی کمی خام میشن، بعضی پخته میشن. یه وطن بیخی دیگه سرسیر است. آخری مشکلات زیاد داره بچه. تشکر بیان. هر مشکلی که هست او رو هم بگو که به گوش مسئولین حالا گفتی. انشالله خیر ببینه. خیر قربان. چه خوب یک جایی است؟ آه والا. اینجا میتونی نه اوقات ما وطنیستم اوقدر دیگه ضعیف فکر نکنه مرا. اوه ما بچه شهری آدم هست تکلیف نشوه. ما بچه وطن هستم. قربانش شم خدا متر کنه که ما می خیز بدم خدا بگیرم. بسم الله. بیاین بشینیم بخیر بیا. بیشتر کدام چیز گفتی من گفتم باش که کامرا را روشن کن. قربانش شم هدف ما حافظ امینی جان همینطور بود که یک دفعه ناگهان شما گلای وطن اینجا تشریف آوردین. یک خوش شدیم که در جانم جای نمیشه. قربان سر. قربان شم خیر ببینیم بچه. همیشه بیاین. حالا یک چای تلخ بیار بچه. یک چای تلخ بیار. چای تلخ بیار. همون چای تلخ مزه میته. قربان شم خیر ببینی. بیشک. اینا نصیب قسمت. ما کجا خودت کجا. یه کار پروردگار است، تقدیر الهی است. بسیار خوش شدیم که شما اینجا تشریف آوردید. بخیر باشه. وطنی پنیر است. البته در کابل نخواهد دیدی. امی کروت وطنی ما در کابل نخواهد. یه روغن زرد است اصلی است. البته در کابل هم البته امی اطرافا خواهد باشه. و این می پنیری که ساده است یم بیخی در وطنی است. و نانی که شما میبینید او از کابل بود که هر جای جور شده میره. ازی داریم در کابل. اینه در کل از امیا یک نان داریم بس. تخم مرغام در کابل داری بخیر. بورام از خارج میآید. دیگه کل وطنی است. خب اینمی تخم مرغ کته اینمی نان ما داریم در کابل. دیگه ای روغن زرد این چیزا نداریم. این چیزا به خاطر است که اینجا ما که هست مالداری زیاد داریم. گاو می داشته باشیم، بز می داشته باشیم، مزوا شیر می دوشیم. باز توسط از اینمی چیزا که جور میکنیم. باز چیزی که اینجا میبینین یگان تا اگه صحتمندم معلوم میشه یگان نفرا که چیزای طبیعی میخورن
البته صحتمند می باشن ان شاء الله. ما یعنی زحمت کش هم هستن. زحمت کش هم هستن. او بدر اینی ما مردم که در کابل سن سال ما از 30 به بالا میشه که این خودم 34 ساله هستم. روی ما چملک میشه، پیشانی ما 18 دانه خط میپرد. همونطور است بچه. کم شیوه و کم قوت هستیم، از جای ما صحیح خسته نمیتونیم، در کار و بار صحیح رفته نمیتونیم. این مردم که نام خدا ریش سفید و سر سفید به قوت و بلند و به شیمه گپ میزنن، خب کل گپ ده ایست که اینا تو روغن زرد میخورن، اینا تو قروت میخورن. قروت است نه؟ دیگه اینی پنیر وطنی است، دش روغن زرد انداخت. تشکر خیر اینا که بینی. بخوری دیگه در زمینا کار کنی. جان گپ خلاصه است که امیسین تا که تو گفتی 35 این به نظر من خطا است. اگر 20 بالا شه وام بسیار سخت است. چرا که ما تجربه داریم. ما در کابل همین رقم از طریق که کدام سندی که و تذکره که خطا کرده باش او را خود ما گفته نمیدانیم. اگر نه از 25 بالا نیستی. به نظر ما خودم والله میاد میگه تذکره من میکشم خیبر نشان. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. صحیح. زمینی جان در کل نورستان بدون کرود و پنیر و گوشت و چیزا دیگه هیچ چیز نداریم. امروز که تو میبینی فضل خداست یه چند سال است که کچالو پیدا شده و کدو پیدا شده و دیگه چیزا این ترویج گرفته. سابقا این همه کرود است همه پنیر است. در کل نورستان. در کل نورستان. در چای صبح اینمی تخم جوش داده، پنیر وطنی، قرود، کت روغن زرد همین چیز است. حالی که شهر شد و ولایت تشکیل شد به فضل خدا دیگه هر سبزیجات میان دیگه بنده بگوی تماتر بگوی و دیگه هم کتالوجات که ولا نمیشنم فراموش کردیم. او پیازده است و چیست لوبیا است کلی از بازار میان خریده میخوری. یک چیز دیگه باشه الان میره اگر نه من امی گپای کتا کتا غرض هم ندارم. مگر مردم نورستان امی مردایش چطور است؟ تو عروسی دوم میکنن، زن دوم میگیرن نمیگیرن؟ والا بچه‌م زن دوم میگیرن خب بسیار سرگردان میشن. جنگش جدل است او ترکدا یه مشکلات زیاد داره. کل جای است دیگه. یعنی میگم خصوصا در نورستان خود دیگه که ام 30 زن بکنه او خود دیگه کشته میره. یک مشکلات زیاد داره. از یک یک زن زندگی کنن اونم خوبه. بیشک. والا ما هم کت هم نظر است. بسم الله دیگه بسم الله بخیر. باش که حالا ما چپنشم زوف نکنم ما نابلد هستم این روغن زرد یک وقت میگفتن مردمای روغن زرد خدا شروع کن مشکل نمیکنن. خب بیا خیر. اگر مشکل جو دکتر ما شبخانه موجود است مشکلی نیست. ما این نپالات هستم ما خودم دکتر هستم. تشویش نداشته باش. دکتر از دیگه اینجا ما را چیزی شد به هر صورت. او بچه تو چی میخوری؟ روغن زرد؟ تا میخوای مردمای دوران روغن زرد بار شبیه؟ در امبولانس میبریم باز دفتر. به هر صورت بسیار مزه‌دار است مگم بسیار زیاد. همراه نمک. نمک انداختیم؟ پرت تو که بخوریم. یا لانده یا بانده. آفرین تشکر خیر ببینی. بالکل وطنت از خیر ببینی. احتیاط نکن تو توکلی بخوری هیچ نقصی نداره. یه مالی اصلی نیست بازاری نیست دوایی نیست دایی صفا خوراک است همینطور زده برو. حال ما دفعه اول ما یک رقم نابلدی میکنیم دیگه. خیر نابلدی خود در کروت و در پنیر کدام مشکل نداره خیرت. بسیار تشکر از یکی که شما به اینجا میایین یگان ثقافت کلتور عنعنات محل مردم که در هر ولایت میرین در هر ساحه میرین در هر قریه میرین این کاس میکنین از تشکر میکنیم. دیگه که آل امارات اسلامی آمده و به حکومت داری به دوششان است بر سر اقتدار هر کی کلان هستند مسئولین هستند من حیث یک جوان اینمی از طرف ما اینمی پیغام باشه که زیاد این سال هیچ که نباشه 4-5 هزار 10 هزار تا 10 هزار متر آمدن رفتن و کلگی اینمی گپا گفتن که چرا این سرک جور نمیشه جور نمیشه. آوازم از طرف وزارت انشالله که جور شد گفته بودن که ما
جور میکنیم. خب بیخی همین پروژه میگه منظور شده. خب ما در این عجله داریم که باید عاجلیت به این اقدام گرفته شود و سرک جور شود که مردم به راحت بیاین و به راحت بروند. قربان سرت. بسیار زیاد تشکر. ما دیگه به نمایندگی از مردم ما از کلتان تشکری میکنم. تشکر خیر ببینید. بسیار زیاد از من تشکر. یک نکته است اگر گوش کنی خوبتر میشه. آمین. به این خاطر که میبینی که سرتاسر افغانستان یک بیرق است، یک امارت اسلامی است، یک حکومت است. سابق مشکلات زیاد بود، تنظیمات زیاد بود، پاټکا زیاد بود. امروز که میبینی یک بیرق است، یک امارت است. به ما بسیار خوش هستیم. خدا شما را خیر بده. سابق مردم که می آمدن و بسیار به تشویش به مشکلات راهگذاری میکردن. امروز که مرا اسلامی آمده مردم شب میاین روز میاین. ولی از ما یک آرزو شخصا با امیر صاحب چنین است که به منابع مرکز در ولایت و مربوطاتی که است اونجا اما مشکلاتی که سرک است از طرف مرکز پر و خصوصا در کریه پروند اون نمونجا تکلیفای ما را تقدیم کنیم. قربان سرت. یک تشکری خاص میکنیم از امین جان. خوب امین جان ډیره مننه. خیر اوسئ. تاسو نه مننه کوم چې دونه لرې ځای نه راغلی زموږ ځای ته. زموږ دغه هم تاسو دغې ته وښودل چې دنیا ته چې دلته هم دا خلک شته. دې تاسو نه مننه کوم. زموږ څه دغه یو پیاله چای هم درکړی. نه نه دا ټول شی دلته ستا کور آباد. خیر اوسئ. مننه. مننه. خیر اوسئ. از برکت امین جان که منیر جان هم آهنگی کرده بود بازیج آمدیم. تشکر میکنم از کلشان. تشکر از تام. ډیره مننه. تاسو هم تشکر مننه. ډیر تکلیف ایستل زحمت نه، ایستل نه، ډیر نه. لري نه دا کچه سرک دی. موږ وظیفه ده. موږ وظیفه ده. مننه موږ هم فارسی خوشاله پوهیږې؟ شو تاسو مو ولیدله. فارسی پوهیږې؟ فارسی لږ لږ پوهیږو. خوب هستی؟ جور هستی؟ شکر الحمدلله. اوه نه خوب یاد داری. ازده دانو فارسی؟ نه بیا هم زده نه دیدونه. خواه بسیار تشکر. ما هم دیگه فقط همی چای همون تو لغما را کتا کتا میگیریم میبرایم دیگه که میریم بخیر طرف اش تی وی و بیلاق نشینان. دو تا تاس یک تا بین یک تا تاش ورخطا نشه همه تر بگی بخو. ها هیچ تشویشی نیست. او بچه روغن از زرد خو گنگست نکده. خب به هر صورت باش که موتر سکلام تیر شوه خیر اگه موتر خو مقبول مارو میشه. بالاخره که رسیدیم به قریه اش تی وی. اونم خانه کاره که میبینین اونم اونجا قریه اش تی وی است. به خاطر از اینکه از اینجا تصویر خوب داشتیم خواستم که براتان بگویم که رسیدیم به این قریه زیبا و مقبول. صدقه پروردگار شم همین دو سه روز به خاطر ضبط برنامه دیار ما دمی هر منطقه نورستان که میریم یک رقم آسمان هم چمپتکان میکنه. یک دفعه ابر است، یک دفعه صاف است، یک دفعه باران است. در این وقت سال شاید ما در وقت صحیح آمدیم در نورستان یا در وقت صحیح نامدیم. اما جالب به ما در چند منطقه که رفتیم اینی آدمای بیغمباش است. سگ قرار در دل سرک خود انداخته از دنیا خبر نداره که در دنیا چی گپ است. قرار در یگان جای میشینن دمو خو خیالات خود هستن، دمو دنیای خود هستن. و دیگه ای که ما چون که این اسب چه خوب یک اسبی هم بود، نه چقدر بلند بود.
شطور و دیگه ای که تصویر که میبینین شما دست راستم بچه که او شگک در بغلش است چقدر خوب معلوم میشه و دیگه ای که اونجا بعضی چیزای دیگر هم که شما میبینین جالب است در دیوار آویزان کردن این در دیگه جایا تناب است و دیگه گپاست اما این تصویر خودش بیانگر همه گپاست زندگی در یک قریه یک تصویر هزار سخن اما تو از نه بچه غلط کنه کردی بیاییم بریم که بزرگام هستن از این قریه اشتیوی یک ماندنه باشی کنیم دمی چند روز ما همین نورستانی جام یاد نگرفتم که حالا یک سلام خو میدادم من قلب کم نمی اومدی نورستانی گپ میزنن اما من نمیفهم که چی میگه السلام علیکم علیکم السلام چی حال دارین؟ خوب هستین؟ بخیر سیادت سلامت هستین؟ شما خوب هستین؟ خوب هستین؟ خیلی جوری بخیره؟ طبیعتون شده؟ من خیر است تاسو خیر است خیرتید ان شاء الله بخیر آمدین سلامت باشین خوب است بخیر هستین بخیر باشین بخیر رسیدین تا این قریه سلامت بخیر باشین آمدین خدا کمتان نکنه اول خدا یک معرفی بکنین برام اسم من نجیب الله نوری است از نمی قریه اشتیوی هستم دیگه یا هم از قریه اشتیوی هستن موسفیدا و جوانا هستن اینجا یک کمی کار داشتیم جمع شدیم دیگه خب جمع شدیم نفر که اینجا میآید در قریه ما رسم و رواج و عنعنه و فرهنگ ما تو است که ما همو به زبان ما ایره بیزی میگیم بیزی بیزی یک بیزی را خیاط گرفت بخوایم که یک دانه را شما یک دانه داشته باشید ولی من مقبول میگه شما را خب زیاد مقبول نه مقبول میگه یک دانه بیار خب بخیر باشین و حالی ما کتی لباسای پروانه داره ایره بپوشیم تو خب خوب نه ایران بپوشید والا بیشک به خدا چقدر خوب گرم است گرم است خنک هم خوردیم این یگان دانه باران هم باز شروع کرد باران هم شروع شده هم تو بپوشید والا بیشک یک تک کپی و کپی ما را کشید یخ همه سرد است موسم بارانی است دیگه بسیار گرم است سابق هم مردم ما نورستان که هستن یه لباس داشتن سابق هم تو کالا و چیز نداشتن ایرا جور میکردن باز زیرم یک دانه تو جور میکردن او را میپوشیدن بالایی بود دیگه یه کالا و یه یک تنبان جور میکردن یک تنبان جور میکردن و تو میپوشیدن صحیح این لباس رسمی نورستان است بیایم که مزاحمت نکنیم برای کسی که محترم تیر شوه صحیح جالب است این از چی جور میکنن این بیوزی را این را از چی میگن نمیفهمم که با فارسی چی میگن دیگه با پشتو بگو با پشتو گرد میگن گرد از گڑی میگن از او دیگه چیزش کٹ میگن باز وڑی میگن نه با پشتو یا یک رقم تار مخصوص بگویم دیگه این تار این که هستن پوستی چی از گوسفند میگیم اما را چی میکنیم از پوست حیوانات دیگه از گوسفند گوسفند جور میشه صحیح از این بیوزی همین بوزی که میگن دیگه از بز نباشه پوست نه از بز نیست این بیوزی زبان محلی نورستانی است دیگه از پارون است از بز هم از خو او را بستر جور میشه او او بستر کمپل او سابق استفاده میکنه سابق از اون استفاده میکردن از بزم یه دیگه از گوسفند است یک کمک پشت سر بین اینجا یک جای هم یک ذره خرد است صحیح نتونست بیا در پالین باش بیاین خب گپ سر ای چی بیوزی را به من دادن گپ ما و شما هم سر بیوزی رفت ما هم گفتم باش که از چی جور میشه یعنی سابقا که از شهر و بازار دیگه پیران تنبان کرتی و واسکت یا نبوده همین را میپوشید مردم هیچ چیز نداشتن سابق صرف از این جور میکردن در سال یک دانه و دو دانه از این جور میکردن و این هم زنا جور میکنن دیگه یک سامان مخصوص است برای ازی که داو باز و تار بسته میکنن اول خود تار جور میکنن از پوست حیوانات از و تار که جور شد باز دیگه او را یک مخصوص از چوب یک چیز جور کردن مثل ماشین واری صحیح و تار باز داو بند میکنن باز دیگه ای را شروع میکنن جور میکنن تقریبا یک 20 روز یا 15 روز وقت میگیره سری از یک دانش جور شود یک دانه که جور شود صحیح بخیر باشین شما بیاین در پالی ما بیاین اینجا بیاین خب اینجا بیاین که مقبول معلوم شوه خب نوری صاحب امروز دیگه برای ما قریه اشتیوی را بگرد ما صحیح برای ما نشان بده که در قریه اشتیوی چی از چی نیست اما تو مگم حال نه حالا باید بریم
دگان جایی که یگان گپا داریم یگان جای مقبولش سعیس این قریه اشتیوی است. آره چرا امیر اشتیوی میگن؟ اشتیوی یک نمیفهم خودم هم نمیفهم که معنی از این چی است. خو خارجی ها که هستن سابق اینجا در وقت کافرستان که بود نورستان اینجا خارجی ها زیاد می آمدن در اون وقت هم باز که اونا یگان چیز نوشته میکردن دیگه او را اس تی وی نوشته میکردن اس تی وی بنا بجای اس تی وی اس تی وی سوپر تاور ویلیج. خب یعنی قریه سوپر است ها؟ قریه سوپر است. این تاورش چی بوده؟ سابق اینجا یک تاور داشتیم از ما یاد ما میاد خب پسان او را خراب کردم دیگه. او اگه اینجا می بود یک جای تاریخی بوده. از ما کمی یاد میاد در اون وقت یک تاور داشتیم اونجا سابق جنگ بود از کانتیوا و از بدخشان و از برگ ماټال و کامدیش مردم اینجا می آمدن با جنگ از اینجا مردم می رفتن اونجا جنگ میکردن. باز در او یک جای خاص برای کلی قریه والا جور بوده. دشمن که می آمد دیگه در او تاور کلی داخل می شدن داخل می ششتن. یک تاور که هست یک کمی مینار واری بلند بوده. باز دیگه پیراداری میکردن باز هم نفرا بودن یک مخفیگاه دیگه یک مخفیگاه بوده دیگه او یک تاور داشتیم. والا ما کلاه پوشیده بودم اون روز اینا کلاه نیست که بپوشیم مالکت از این تنها پوشیده میشه کلاه تنها کلاه پوشیده میشه نمی کلاه پوشیده میبینیم که چطور معلوم میشه لباس نورستانی است. چطور شده بچه یک تو کشا شده ما میریم تا جایی که بریم که اینجا گپای ما فقط هم تو امروز ما شما یک چکر میزنیم خدا کنه وقتتان نگیریم اینمی اشتیوی را دیگه ببینیم که نوری صاحب بابا معرفی میکنه که چی داره چی نداره مردم چه رقم زندگی بریم بیایم سلام علیکم. بخیر. جور خویی؟ بخیر. مننه خیر است. کاکا خیر. جوری. کاکا خیر جوری. بخیره. دلتا راسته دلتا نجدی. بیا نوری صاحب بیا شما بشین. خب گپی است نوری صاحب که نه حالا کی در بین از یا فارسی میفهمه؟ والله فارسی میفهمم شاید از قماندان سه پرسان کنین. قماندان سه عبدالخالق در نمی قریه ما قماندان بوده. بسیار وقت در وقت جهاد و در وقت مقاومت دیگه در این قریه قماندان نامدار است ولی دیگه کمی معیوب است رفت و آمدم کمی تا مسجد رفت آمد میتونه تا خانه و مسجد دیگه این ریشتفیدا اینجا میشینن یگان همون قصای سابق و در وقت جهاد و در وقتایی که مالدار بودن یا مالداری میکردن همون را یادآور میشن دیگه مسجد است و خانه است. حالا باش که از خودشان پرسان کنم کاکا خوب هستی؟ بله شکر الحمدلله. جانک جور است؟ خوب هستی. اینا فارسی میفهمی؟ خوب هستی. در بسیاری جاها نمیفهمن فارسی. خوب هستی. بخیر باشی قربانت. والا ایجا کتا زمیگه که دیگه همیش پیش تانه است ها؟ قرار این همی رقم همی تو شدیم دیگه همی تو شدیم نه دلت زنده باشه و قدرم دلت نپرتو نه خدا جوان بگی هر قدر عالمای چند تار در ایجا سفید شده این ایجا سایکو ما یگان وقیره که داینه میبینم باز جگرخون میشم باز مرد خانه میگن دلت زنده بگی همی تو ادگاه اما ترست حالا در اینجا چوخ میشینین در پیش مسجد اینجا چه قصه میکنی؟ قصه خوچی هست دیگه همه غربی و دیگه و همه تو هست این غریبی این تا اینجا هم رسیده در کابل هست در کل جای هست خب این غریبی در سابق هم بود خیلی بود حالا خیلی چه وقت ما زمین غریبی برایم ایران ماندیم برایم خب مشکل است دیگه مشکل است؟ حالا خیلی که مشکل است دیگه می رقم باشیم خیلی بله تا چه وقت؟ شما که مثلا زندگی ها را گذشتاندین تجربه زندگی را دارین چی باید شود که برایم خیلی از این وضعیت چی باید شود؟ چی بخواهیم چی باید باشه چیز نمیاد فکرش چیزی نمیاد که ولی چی بگوید صحیح بخیر باشید این اینجا دیگه فقط میشینن اونم قصای سابق که چه رقم گاو مال داشتیم چی از کجا می آوردیم
علف و دیگه و دیگه علف و دیگه و دیگه چوبو تو پنیر و سابق چیزی می آوردن از بانده از ایلاق او را هم یادآور میشن. سابق یا مالدار بودن کلگی مالداری میکردن تا ایلاق نشین می بودن یا حالی دیگه ریشتفیز شدن در خانه هستن در وقت جهاد هم یا بسیار کارنامه دارن. یعنی در اصل ایلاق نشینان همی هستند. همی هستن ایلاق نشین هم بودن در وقت جهاد یا بسیار یک نفر زندگی نامه از ایشان اگر نوشته شود یک کتاب سر یک نفر نوشته میشه یا که چیزی کردن. همی هستن که بالا رفت دیگه آدم ایزاره ضعیف میشه پای افتاد میشه گپ زدن هم دیگه خوش آدم نمیه. از یاد تشکری میکنیم بریم که نوری صاحب که اونجا خانه مقبول است و هم ببینیم. خداحافظ. خداحافظ. بخیر باشین. بخیر باشین. وای قندولک واه نه ما رفتم ما در یک قریه در کابل رفته بودم نوری صاحب در قریه دره شاتوت صحیح طرف چهار آسیا بود. اونجا می‌بینم تو درختای سیب بود. صحیح. مگم اینجا هم سیب داره؟ ایره نه یک دیگه سیب می‌بینیم یک کمی سخت است. پخته نشده. یگان او سیب که می‌بینی سرخ که است اون وقت او که است او پخته است یا خو مختلف قسم هستند سیبای یگان شاخ هستند یگان پخته شدن و قسم که است ولی پخته شده پخته نشده او را می‌بینیم. یعنی درست است همیال تصویرش می‌بینن. گپی است که دمی قریش تیوی باز درختای میوه کدام میوه خوب پخته میشه میگیره زود والا از کل کده سیب خوب میگیره. دیگه میوه چی است؟ دیگه هم هستن شفتالو زردالو دیگه بادام وطنی و یعنی چیزا دیگه میشه. زمینش خوب است گلش خوب است خوب است خوب است هر چیزی که میشه توت هم میشه دیگه گلاس هم میشه دیگه آلوچه میشه ناکم میشه بسیار خوب گرفتم. اینا خوب است دیگه خیرم فهمیدم بیایم که بریم. امیر صاحب اون چیزا رو خونه دیدید که میبینید؟ والا نه حالا ما چی بفهم دیگه تو باید بگی. این قروت تا خوشونیدی قروت. قروت نامش شنیدیم. این همه قروت است. این چه رقم قروت است و مگم بیخی چیز است؟ بگوی گوسفند کشتی کشال کردی؟ یه گوسفند که بکشی باز دیگه سابق هم را مشک میگن نه؟ این هم مشک است. مشک. یه را اول هم قروتا که از دیگ میکشن در یک بوجی میاندازن بوجی آرد اول جوشش میتنه؟ اول خدا همو چیز میگن همو دوغه در دیگ میاندازن او را آتش میکنن او که پخته شد باز او را میکشن در یک بوجی آردی که هست در او میاندازن بالا هم یک کمی سنگ کلان هم میمانن که به خاطر از او که آب بشه بیرون شوه بروه خشک شوه او که خشک شد بالای از این نمک میاندازن و همو قروتا باز در این مشکا میاندازن او را در این بند میکنن بازی را در درخت یک جای کشن درخت جایی که اینجا میمانن خشک میشه یکی خشک شد زمستان باز از این استفاده میکنن کلوله قروت این کلوله نیست همون تو یک کلوله کلان جور میشه نه تو خب باز اگه دیگه جای خرد کنی خرد میشه او اول که این را جور میکنی خردم میشه دیگه این را کلان جور میکنن در مشکا میاندازن قروتای کابل دیگه رقم است نه او دیگه رقم است او مزه از این و از او بسیار فرق داره زمین آسمان او بسیار مزه‌دار است او که است وطنی است این اصلی است دیگه او که است دیگه او بدلی است والا مزه خو نمیته ما کابل تا نکنیم از یک ذره نخوریم والا یا نشده باشه پسان اونجا که رفتیم ان شاء الله میخوریم اونجا صحیح ما خال هر چیزی که میبینم میگم بیار که بخورم ایرم گذاشتم بیار اینا بیشتر سیب گفتیم سیب ما میجا یه سیب وطنی است والله به شک به خدا سیب هم از همون سیب مزه‌دار است دیگه این از این وطن است خاک و آب و هوای از این بسیار مزه‌دار است به خاطر از این مزه‌دار است بیا هنوزم صحیح پخته نشده نه خوب او داره آب بسیار داره این مثل همون سیبای بازاری نیستی بسیار مزه‌دار است بریم بخیر بریم کم پیش
امی کلارم به ما دادی دم اول ما هم نه نگفتم نه نه مگم سر خودت چیزی نیست امیر بگی پس خیر باشه تو بگی امیر نه خواهش میکنم مشکل نداره خب امیر صاحب یه بند برخه که میبینی پشت سری ما یه وقتی که را جور کردن از ما یاد نمیاد که چقدر وقت پیش چقدر وقت پیش شده تقریبا بگو که 3 یا 35 سال شده که جور شده از این سامان از این دینامو از این مکمل لین و هر چیز از چترال پاکستان از اینجا نفرا رفتن جوانا این را پشت کردن پشت آوردن اینجا چند کوتل است که کلان کوتل است از کوتل چترال و باز اینجا که می از طرف از پاکستان آوردین از چترال با نورستان تیر کردیم از شرقی نورستان باز دیگه از اونجا 1 2 3 کوتل دیگه هم از اون تیر کردن آوردن را جور کردن برق میداد از ما یاد میاد که ما وقتی که میدیدم یک بورد خراب شده بود را جور میکردن در خانه از او یاد دارم دیگه یه چه وقت جور شده از ما یاد من نیست حالا فعلا برق داره فرق داره یه ریزرو است تو یک ظرفیت نداشتیم کل منطقه را برق بده باز رفتیم اونجا یک دیگه برق جور کردیم یه ریزرو است و یگان تو وقت خراب میشه باز از استفاده میکنیم تصویرش ببینین بریم بخیر که پس پایین بریم امی یک چند نانه خانای امی قریش تیوی در نشان بده که از امی سابق باشه که باز ما هم یگان گپکا دارم سایز میریم اون را میبینیم خسته نشی که ما نه خسته نمیشم میریم اون را میبینیم امی با نورستانی چی میگن خسته نشی گترنوینگی نشی یک دفعه گترنوینگی این انگلیسی واری است اینجی را اضافه کو دیگه هم حالا جاری میشه بریم این آسیای اوی است یادش بخیر یک وقت بسیار خرد بودم طرفای پروان ما یک بار دیده بودم آسیای اوی را همه قسم یک تخت سنگ داشت نوری صاحب اینجا مگم فرق میکنه تخت سنگش زیاد دبل است و این که چه رقم است دیگه خودت بگو لا سابقا هم تو جور میکردن دیگه حالی خو یکمی برینگم جور کردن و زود دور میخوره یه سابقایش چند آسیا از دمیم خریه اینجا تقریبا یک 14 تا شاید باشه 14 دانه از امیوی نمی اوی از استفاده میکنن حالا خب پرچو است حالی پرچو است به خاطر از اینکه اینجا کار جریان داره به خاطر او نیست و دیگه پرچو است صحیح تاو میخوره نه یه تاو میخوره این را که میبینی یک چوب اینجا آویزان شده این به خاطر آویزان شده این را دار میتیم دار بتیش این دار یه دار کشش میبینی این قطعی از سنگ تچ میخوره میبینی این که تش خورد اینجا دانه را میاندازه داخل از این خانه باز دیگه این را که اینجا میاندازه این کم کم جریان پیدا میکنه اینجا دانه را که هر چیزی که گندم باشه جوار باشه اینجا میاندازی دیگه او یکی اینجا شور میخوره باز دیگه دانه اونجا میفته از این را باز آرد کرده هم تو میبرای از چهار تا بغلش باز این مثل کمیالی هم کم برآمد این از این قسمت ها هم تو دار میخوره صحیح والله چی یک وقت آسیابی آبیز دیگه آسیاب آبی و چی یک وقت بوده امکانات کم مثل که حال شما رو چه میگن آسیابی آبی میگن ما آسیای آبی صحیح ما در زبان نورستانی را ایشی میگیم ایشی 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 آبی ایشی آبی سی ایشی آبی ایشی یک رقم دگام دست ساز است نه دست ساز میگن که نمی رقم است که دست چرخ میتن این رقم بود نه او را دست چرخ میگفتن که باز او گندم آرد میکردن تو یک چیز نیست اشتباه زبان نورستانی او را دودو میگن چی او دیگه دودو او دیگه چیز است او دیگه هم تو خوب آرد کردن نمیتونه او بسیار کلان اینی هم آسیای سه جای بند شده سه تا رسپانک داره اینیش یک خلطم میگن چی میگن یک چی جاغار باز از این دیگه دانه نظر به اونم تو دادن تخت سنگ از اینجا میآید
گندم بازی جارت میشه آردش هم جمع میکنن. بسم الله الله اکبر. استفاده میکنیم بالکل. بخیر باشی. والا یا بدل ما باشه یا را کلش بیادر در موزیم انتقال بدیم. ها نوری صاحب چی گفتی؟ رئیس دیگه یه حالی خوب هرچی که نباشه خیلی یک وقت اینی پدر کلانا یا کلش از زمین استفاده کرده در وقتش زندگیش هم تیر شد. استفاده میکنیم ما خود فعلا ما استفاده میکنیم از این آردی که از بازار میاریم از او کده این آرد که اینجا آرد کنیم بسیار فرق داره مزه‌دار از این آرد از او کده حالی که گندم ببریم از ماشینی که ساخته شده برقی ماشین که از او آرد کنیم میگه زیاد چی میکنه او دیگه از او هم مزه نیست زیاد گرد میکنه تو چی این که از دانه‌دار میه این دانه‌دار میه بسیار خوب میه نه باز نگویی مزه ایش هم فرق داره که نمیفهمم نه امیر صاحب میفهمی بریم بخیر بریم بخیر مهربانی همون یک گپ یادم آمد میگه داسیا درایی به گرد نمیبرایی گرد اینجا سفید شده از ما اینجا سفید شد آسیاب که کارم نباشه داخل رفتی دیگه از گرد خالی نمیشه اونمو گپ است بره در نورستان چیزی که زیاد دیدم همین جواری و لوبیاست فعلا. امیری صاحب اینجا که است یک فصل است یک موسم داریم دم یک فصل 4-5 چیز میشه ایره دم قریه دیگه هم گفتن اینجا میبینی که جوار است لوبیا است کدو است گندم است لوبیا است به شک بخور هر چیزی که بخی دلتان جمع از دیگه دیگه در یک موسم هر چیز میشه از شهر بازار هم چیزی نمیاره نه از سابق قداری میاریم از سابق خب بسیار نفوس هم نبوده یعنی قریه ما یک ذره نفوس هم زیاد شده به خاطر از یگان خانه همو زمینشان نمیرسه چیزی که حاصل میگیره خب باز حاصل صحیح نمیگیره از بازار میاد از بازار میخرم داوری خب یک رقم زیبایی داره این منطقه که میبینی باز دبام که بالا میشی دیگر رقم منظر است همه طرف از نمیرسی قریه به نظاره میاد یعنی میبینیم اون طرف و هر طرف میبینی برات خوشایند است خوشایند من میگم همیشه مرا خانه بتن زندگی میکنم میگه نه چی میکنی چه مشکلات داره باز از زمستان که یکم برف زد از خانه برآمدن نمیتونه والا 1.5 متر و 2 متر برف که بباره دیگه مشکل است دیگه طبعا خیر باشه قربانت یک چیزی دیدم دمی سر بامبا نوری صاحب اینی بیادرم که در اونو جمعیال اینی علف است چی هستی؟ این علف است اینجا چمنا را که میبینی سرسبزی را که میبینی مردم این را آب میکنن وقتی که آب کردن دیگه این علف میبره کلان میشه باز او را میدارن میارن در خانه ها یا بانده و علاق که میگیم اونجا میگیره کوت میکنن برای زمستان که برف است اینجا باز مالداری نمیشه ما را چی بیتی به خاطر از این را کوت میکنن یگان اتاقا هستند در اتاق میاندازن بالا هم تو کوت میکنن اونجا که میبینیم اون طرف هم یه به خاطر مالاست زمستان گاو گوسفند حالا فهمیدم دیگه تصویرایش هم میبینین کورت در سری بامبا اونمو علف است به خاطر زمستان ذخیره میکنن بالکل یه به خاطر از ذخیره است اینمی هم خانه باشه اینمی هم خانه است و اونو قسمت هم اینمی از سابق است او هم از سابق است این را که میبینی این هم از سابق است اینجا یک اتاقی طرف است یک اتاقش هم اون طرف است حالا این از گاو مال است یا دایی سابق زندگی میکردن دایی اتاقام دایی و دو حالی مال هستند دیگه خانه نو هم جور کردن مردم یه از سابقه هستن اینجا یک اتاقش انمی است یک اتاق دیگه میشه اون طرف که میبینی او هم این از گاو مال است این از فعلا گاو است اگر نه سابق از استفاده میکردن حال مثلا سابق از استفاده میکردن خو این چه رقم داخل میرفتن حالا سابق هر چیز خرد جور میکردن داخل که بروی هم تو سابق هم مثلا اگر داخل سابق هستن یا خو حالا اگه من میال داخل امیری صاحبی به خاطر از این خرد جور میکردن که یخ نخوره خنک نخورن داخل اتاقش هم تنگ بالا سرت میخوره چیز اگر داخل بروی دیگه این به خاطر عزیز که ایرا گرم نگاه کنن به خاطر عزیز قدر سنگ ده ای بار کردن در سری دیوالا کدام گپ شو که سنگ سر آدم چپا میشه نه ان شاء الله آدم چپا نمیشه خب چپا نمیشه ولی اگه داخل بوری دیگه مجبور اینی رقم بوری ها
والله بیخی آل خو از گاو مال سابق امیر رقم سابق از امیر رقم اون طرف هم میبینی بالا خانه بوده پایان که است دیگه از گاو مال است اینجا یا زندگی میکردن پایان بری مال بوده خب همیشه بالا خودشان زندگی میکردن زیر گاو مال بود گاو مال بوده بله بابا کلانای ما و شما دیگه چه رقم زندگی کردن بسیار خوب وقت تیر کردن یا نه غم و نه چیز و دیگه مالداری بود و برو بانده نه جنجال بود هیچ چیز نبود نه جنگ بود دیگه میرفتن پشت مال خود کتی مال خود علاق میرفتن از اونجا قروت و پنیر و روغن روان میکرد روغن زرد اینجا دیگه در خانه فریمان هر چیز گندم جوار هر چیز از زمین خودت بگو هر قدر که میگه پیشرفته شده میریم همین ملک ما پیشرفت میکنه ترقی میکنه اونقدر جنجال زیاد شده جنجال زیاد است سابق خو مردم هم بسیار یک زبان بودن عالم که میبینی یک نفر یک چیزی بگه دروغ بگه هر نفر که میبینی دکاندار هم میبینی هم دروغ میگه ای تو با این که خریدیم و این که میفروشیم و هر چیز جنجالی شده نیت صاف بود محبت بود بسیار خوب زندگی بود سابق هم مرضی قضیات نبوده مردم بسیار خوب صمیمیت بود در یک اجرا در یک اتاق جمع میشدن بسیار دیگه موضوع قریه هم تو یک جنجال نبوده حل میکردن کدام گپ اگر میود یک تاری سفید میومد کل گپ حل میکرد بریم که باز اینا لگه دیگه بگویم ملامت نشیم اگر سابق هر چیزی یاد بگویم کم است خوشحال خود زندگی سابق بسیار خوب بود ما که وقتی میرفتیم طرف پاکستان دیگه دا او وقتم تا کنر ما پیاده رفتیم از اینجا والله بیشک به خدا بیشک بچه حالا من خدا اینجا این قیقک معلوم میشم بیا کم پیشتر بیا که من معلوم شم شما اینی سنگاره که میبینین اینمی هم خانه های سابق بوده اما حال بنده برش میگن یعنی که گاو مال داخلش نگاه میکنن ما دیگه اینمیجا خوشم آمد یک رقم از امی دل کو از اونمو دره شمال دره خم زد که کیف کردم گفتم باش که همینجا بیشینه بچه ای زیر از این خالی نیست ها خب اینه هفته آمد یک دفعه برمیشه یک دفعه هفته اینه روشن شد خب چند دقیقه وقتی دیگه داریم فقط کوتاه یک کم گپکای ما رو همراه نوری صاحب می داشته باشیم واقعا که قریه مرا زیاد خوشم آمد چطور بود؟ بدلت بود؟ یا نبود؟ خب؟ اگر وقت ما تمام است خداحافظی کنیم مانده؟ خواسته ایست خب یک چند تا تصویر مقبول دگام ببینین ما از اینجا پایین میشم میرم اینجا مکتب است. این مکتب لیسه دخترانه است. لیسه دخترانه است. بله لیسه دخترانه است. بیاین. فکر میکنم یک رقم ما هم گرم سرد شدم. یک دفعه چیز یک رقم بارانی است. نه حالا زکام نشیم. امکان دارم. موسم یخ است. خب. استشار واری نیست. یخ است. یخ است. مگم اینمی خوب بود که دمی گزارش نمیبود سینه و بغل میشد. نه این خوب چیز است. گرم است بسیار. بیشک. تشکر از نوری صاحب. فقط این مکتب دخترانه است. اینا از این معلوم میشه که مکتب دارن. گپ دیگه ای که لیسه دخترانه. کلینیک داره شفاخانه چی؟ نه والا نداریم. کلینیک خونه داریم. چون اینجا زمستان است برف هم زیاد میباره. مریض که پیدا شوه برف کوچه میاین راه بند میباشه. به خاطر از یک چند دفعه به خاطر FHH هم ولادت خونه که میگن به خاطر از اون پیشنهاد کردیم متاسفانه هم تا هنوز نشده. برای ریاست صحت عامه بردیم از طرف شورای قریه اشتیوی متاسفانه بود تا هنوز منظوری نشده. کلینیک اگر می داشتیم خوب میشد به خاطر از اینکه سرحد را میبینین که اون طرف بدخشان است این طرف نورستان آخری سرحدش است. یعنی کلان مشکل نمی است. کلان مشکل نمی است. اگر اینجا کلینیک جور شود یک دکتر زن باشه خوب است؟ بسیار خوب است. دکتر زن باشه مردم باشه هر دو باشه که برای زنها و برای مردا هم خدمات صحی برای مردم نیست. نیست هیچ برای زنام نیست برای مردم نداریم. شما دیگه فقط در خود مرکز میرین؟ مرکز میریم در اینجا یک سب سنتر است قریه پرونس
از روم استفاده میکنیم. خب ما اینجا هم کاست مربوط به مرکز میشه اما در قریه نیست دیگه. بله نه در قریه نداریم. یعنی مثلا از اینجا 2 ساعت راست تا خود شهر 2 ساعت راست از اینجا تا میبریم. 2 ساعت مثلا یک خانم تکلیف داشته باشه اینجا یک مشکلی دیگه هم است که ترانسپورتی سهولت هم نداریم. رام به این شکل رام به این شکل لینی موتور هم اینجا نداریم. یک مریض عاجل باشه تا اونجا رساندن برای ما بسیار مشکل است. خیر باشه. دمی قریه چقدر نفوس است؟ چقدر مردم زندگی میکنه در این قریه اشتیوی؟ تقریبا در نمی قریه اشتیوی 384 خانه هست به حساب خانه. به حساب فامیل که هست باز دیگه 559 فامیل اینجا زندگی دارن. از 3000 بالا نفوسش هم است در نمی قریه اشتیوی. به حساب همون یک سروی که از طرف شاروالی صورت گرفته باز تثبیت فامیل و تثبیت خانه اینا میکنن به خاطر وکیل ناحیه. بسیار تشکر. انشالله که تا دیگه دفعه نورستان آمدیم بخصوص در قریه هیچ مشکل وجود نداشته باشه. الله خدا کنه که مشکل حل شود. به خاطر از این صحت از همه کده مهمتر است. تعلیم و صحت دو چیز است. مهمتر است. برای تعلیم که هست لیسه دخترانو رو ببینی که پشتاری ما هست نمی تعمیر است. او طرف که هست از آخر قریه لیسه ذکور است. صحیح. بخیر باشید. یک چیز دیگه که این مردم قریه تان امی زندگی خود که میگذرانند تنها از این مسئله گاو و مال اینا امی زمیندار هستند و یک کاروبار هم دارن میرن. دهقانی میکنن اکثرشان هم دهقان هستند مالدار هستند و یگان هم در وظیفه هم هستند که دولت سابق در وقت جمهوریت خود زیاد بودن حالی هم هستند شکر است. تا کم است. کم هستند. باز هم خوب است یگان نفرها هستند. بسیار تشکر. زحمت تا ببخش. بسیار زیاد تشکر تا اینجا آمدین زحمت کشیدین. دیگه چیزی گفتن ندارم که نمیتونم که از شما تشکری کنم. قربان سرتان. چرا مگم نورستان جز افغانستان نیست؟ والا آمدین دوردست از علاقه از مشکلاتی ما را دیدیم کل چیز دیدیم کل شکر با تصویر کشیدین. از شما تشکری میکنم. بسیار زیاد تشکر. با عزت باشید. بسیار تشکر. سلامت باشید. از شما بخیر باشید. بسیار تشکر از شما. بخیر باشید. سلامت باشید. تشکر. چی میگه به نورستانی؟ اچموک شیلن. اچموک شیدن؟ اچموک شیلن. اچموک شیلیان. اچموک شیلیان از کل می قریه اشتیوی صحیح است؟ صحیح. تشکر. گریت وینگ بود خسته نه؟ گریت گتر وینگ. گتر وینگ. اشتری ولینگ. خب این حالا ما باید ایره پس سر خودت نه اگر برای ما دیگه میداشتی بیدادی باز من ایره نمیدادم پس ولی ایره سر خودت تا آخری برنامه را بپوشی باز میبینیم یه حالی نمیگیریم. ایره هم بگی دیگه نه خیر ایره باز ما تو میرم مقصد ما برات گفتم که یه برنامه را که خلاص کنیم باز میبینیم. قربان سر بخیر زنده باش. تشکر از شما که تا این لحظه بیننده برنامه دیار ما بودین و در این قسمت هم که کدام جرگه است ولست همینجا ششته تصویرهای اینا هم باز داشته باش با دیدن چند تصویر دیگه هم چند تا تصویر دیگه هم از این قریه اشتیوی پایینش کنم دیگه میگه پایینش کنم صحیح سال صحیح شد حالا خداوند یار و نگهدار همه ما شما تا دیار ما یا دیار ما بعدی.